بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. دوستان عزیز، بینندگان گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. خداوند متعال در سوره الحجر آیه 14 و 15 می فرماید: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم ولو فتحنا عليهم بابا من السماء فظلوا فيه يعرجون لقالوا انما سكرت ابصارنا بل نحن قوم مسحورون. دوستا، ما در رابطه به قرآن و جهان صحبت میکنیم که خداوند متعال در قرآن عظیم شان بارها مسئله جهان را ذکر نموده است. جهان همون مخلوق پهناوری هست که دارای زمین و آسمان و آنچه که در میان زمین و آسمان هست، این همش جهان هست. و آن چیزهایی که یا آن مخلوقاتی که ما او را نمیبینیم که او 7 آسمان هست، او هم شامل جهان هست. خداوند متعال بارها در قرآن عظیم شان ذکر میکند که خداوند ذاتی است که آفریده است آنچه که در آسمان هست و آنچه که در زمین است و ما بینهما، و آنچه که در بین زمین و آسمان قرار دارد. یعنی تقریبا این 3 همون اشارات قرآنی هست که خداوند متعال برای ما انسان ها به شکل عام و به ما مسلمانان به شکل خاص یادآوری میکند که ای انسان ها، شما همین 3 مخلوق مشاهد را یا میبینین یا حس میکنین. اگر ببینین دوستا، وقتی که آفتاب طلوع میکند تمام انسان ها آسمان را میبینن. آسمان نیلینی که خداوند اون را به نام سماع یاد کرده است. سماع دنیا یعنی آسمان دنیا. آسمان دنیا همون مخلوق است که ما او را میبینیم و بالای ما قرار دارد. و خداوند متعال در رابطه با آسمان آیات های مختلف ذکر کرده است که بغیر عمد ترونها، ما آسمان را آفریدیم بدون ستونها. ترونها که شما میبینین، یعنی این آسمان هست. والارض، زمین را آفریده است. بعد از خداوند میفرماد و ما بینهما، چیزهایی که در بین زمین و آسمان هست. با یک نقطه باید متوجه باشیم که هر چیزی را که قرآن عظیم شان ذکر کرده است اون بیهوده نیست. بدون شک خداوند متعال در همون آیه یا سوره که یک موضوع را ذکر میکند در اون مطالب و مفاهیم عظیم نهفته هست. شاید بعضی اوقات ما اون مطالب و مفاهیم آیه ها و سوره ها را درک کنیم و بعضی اوقات از درک آن عاجز خواهند بود. پس ما مسلمانان به ایمان داریم که هر آن چیزی که در قرآن است او حق است و هر آن چیزی که خداوند متعال برای ما در قرآن وعده داده است او حتما صورت میگیرد. مثلا در رابطه به مسئله جهان و انتهای جهان یا نهایت جهان یا پایان جهان خیلی آیات های متعددی در قرآن کریم داریم. مثلا در رابطه به جهان آیات های مختلفی هست. خداوند متعال میفرماید که الله الذي خلق السماوات والارض وما بين الله الذي خلق السماوات والارض وانزل من السماء ماء فاخرج به من الثمرات رزقا لكم. خلق السماوات والارض، خلق یعنی آفریده است. خلق صیغه ماضی هست، یعنی آفریده است. خداوند متعال آسمان آفرید، زمین آفرید. و انزل من السماء ماء فاخرج به من الثمرات رزقا لكم. در سوره ابراهیم هست. در سوره ابراهیم همین آیه است که خداوند متعال در رابطه به آفرینش آسمان و
زمین و آنچه که در زمین و آسمان هست اشاره نموده است. سوره ابراهیم. ببینید دوستا، یعنی این همون مخلوقات است. سوره ابراهیم آیه بر شما آیه هم ذکر میکنیم، تقریبا اخیر سوره ابراهیم هست. در الله الذي خلق السماوات والارض آیه 32، آیه 32 سوره ابراهیم. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. الله الذي خلق السماوات والارض وانزل من السماء ماء فاخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الانهار. در آیه 33 باز خدا چی میفرماید؟ وسخر لكم الشمس والقمر دائبین وسخر لكم اللیل والنهار. این چیز تقریبا دو آیه از سوره ابراهیم، آیه 32 و 33. در این آیت ها خداوند متعال اشاره به چی میکند؟ به بعضی مخلوقات و کائناتی که در این جهان هست. موضوع ما جهان هست، یعنی میخوام موضوع جهان بیشتر بر شما توضیح بدم که یکی آغاز جهان هست و یکی پایان جهان. آغاز و پایان هر دو را خداوند متعال در قرآن اشاره کرده است. هر دو را آفرید. ببینید مثلا این الله الذی خلق السماوات والارض، بعض میفرماید که فاخرج به من الثمرات رزقا لكم بعد ذو وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الانهار دریاها وسخر لكم الشمس والقمر آفتاب و مهتاب وسخر لكم اللیل والنهار شب روز. این همون مخلوقات است که خداوند ای را آفریده است در جهان. این را ما آغاز جهان میگوییم. در عین وقت این جهان ابدالآبدین موجود نخواهد بود، یعنی جاودان نخواهند بود که جهان هست دیگر فنا نمی شود، بلکه خداوند متعال یک مدت زمانی معینی را به خاطر بقای جهان آفریده است. وقتی که نقطه پایانی جهان می رسد دیگر این جهان رو به زوال حرکت می کند. جهان دیگه از بین می رود. جهان از بین می رود. در این آیه ببینید خداوند متعال چی فرمود؟ خلق السماوات. سماوات جمع سما است. سما یعنی آسمان ها. خداوند آسمان ها را آفرید. در آیه دیگر میاد که خلق 7 سماوات. خداوند 7 آسمان آفریده است. 7 سماوات طباقا. طباقا یکی بالای دیگری، طبقه و طبقه. باز والارض زمین آفرید. زمین همون جایی است که ما انسان ها بالای زندگی میکنیم. بعد از چی فرمود؟ و انزل من السماء. خداوند نازل کرد از آسمان. نگفت که و انزل من السماوات، گفت که و انزل من السماء. از آسمان فرو آورد، از آسمان پایین آورد. چی را؟ ماء آب را. به خاطر چی؟ به خاطر از که فاخرج به من الثمرات رزقا لكم. این آب به خاطر از که برای شما میوه ها و دانه ها را برویاند و رزقا لكم، به خاطر که شما از او استفاده کن و رزق روزی شما باشد و سبب استمراریت معیشت شما انسان ها شود. در این آیت مثلا این یک نمونی بود خدمت شما عرض کردم که خداوند متعال برای ما چی یاد کرد. یعنی آغاز جهانه که خداوند متعال در این جهان چی کرده است، این جهان آفریده است. حتی در آغاز سوره بقره، در آغاز سوره بقره آیه 29 خداوند متعال چی میفرماید؟ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. هو الذي خلق لكم ما في الارض جميعا ثم استوى الى السماء فسواهن 7 سماوات. خداوند ذات است که خلق لکم، که آفریده است برای شما
ای انسان ها، لکم یعنی خطاب کیست؟ به انسان ها است. ما فی الارض جمیعا، تمام چیزهایی که در زمین هست همش به خاطر شما است. اگر دریاها هست، اگر جنگلات هست، اگر درختها هست، اگر نباتات هست، اگر جمادات هست، چیزهایی که اگر معادن هست، میگه خلق لکم، بر شما آفریدم. خدا میگوید این بر شما آفریده است. جمیع همش، یعنی به خاطر اینکه که انسان ها از او استفاده کنند. مثلا ببینید خداوند در روی زمین آب را آفریده است. آب چی هست؟ آب ما می نوشیم، آبهای چاها، آبهای چشمه ها، آب باران. آب به خاطر چیز؟ به خاطر نوشیدن، به خاطر پاکسازی، به خاطر جانشویی، به خاطر لباسشویی، به خاطر جای شستن. این آب است. و آب به خاطر زراعت و کشاورزی آب است. لذا خداوند متعال گفت که خلق لکم ما فی الارض جمیعا، تمامش بر شما هست، الا چیزهایی که او حرام هست. خداوند ما را زمانه، مثلا خنزیر هم خداوند آفریده است. ما فی الارض، خنزیر یک حیوان است که در روی زمین زندگی میکند، ولی خداوند متعال گفته که حرام است، گوشت خنزیر نخورین. یا مثلا دیگر حیوانات، شیر است، پلنگ است، گرگ است، روباه است، سگ هست، الاغ هست، دیگر حیوانات گفته گوشت از این هم حرام هست، در حالی که خداوند او را آفریده بالای زمین، همش در زمین موجود است، ولی گفت که شما از استفاده نکنین، از چیزهای حلال و مباحات استفاده کنین. بعد از چه فرمود ثم استوى الى السماء فسواهن 7 سماوات. وقتی که خداوند زمین را آفرید، ثم استوى الى السماء، به طرف آسمان استوا کرد، فسواهن 7 سماوات، یعنی 7 آسمان آفرید. سما فسواهن 7 سماوات، 7 آسمان خداوند متعال آفرید. همین آسمان نیلی که ما و شما میبینیم دوستان، این آسمان دنیا میگه، سماء الدنیا، ولقد زینا السماء الدنیا بمصابیح. ما آسمان دنیا را زینت بخشیدیم، زیبا ساختیم، بمصابیح، به چراغها، که این چراغها که سبب زینت آسمان شده است او ستاره ها هست. ستاره ها که در شب چی میکند؟ میتابد در بطن آسمان. زین السماء الدنیا بمصابیح. مصابیح چیست؟ یعنی چراغ ها، همین ستاره های درخشان که در تاریکی های شب می درخشد. این هم همانند همون چراغ های هست، برق های هست که مثلا ما شما در خانه از استفاده میکنیم. خداوند متعال فرمود که آسمان ما توسط ستاره ها زیبا ساختیم. وقتی که شب می شود جهان تاریک می شود، در این تاریکی خداوند متعال ستاره ها را آفریده است که سبب زینت آسمان شود و سبب حکمت آفرینش مخلوقات خداوند که ما باید دو فکر بکنیم. رسول صلی الله علیه و سلم زمانی که شب می خوابید و چشمش به طرف آسمان می خورد، نگاه می کرد، مهتاب می دید، ستاره ها را می دید، بعد از او این آیت تلاوت می کرد که ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ای بار خدایا این چیزها را تو بیهوده نیافریدی، ما خلقتها باطلا، این بیهوده نیست، مهتاب است، ستاره ها هست و دیگر مخلوقات است. هدف ما چی است دوستان؟ هدف ما است که خداوند متعال در قرآن کریم در رابطه با جهان، آغاز جهان و پایان جهان اشاره کرده است. این آیاتی که خدمت شما تلاوت کردم این همش در رابطه با آغاز جهان است که خداوند میگوید ما زمین آفریدیم، ما آسمان ها را آفریدیم و آن چیزی که در بین زمین و آسمان است. آل میم در رابطه با پایان جهان. ما قبلا هم بر شما اشاره کردیم دوستا که این جهان ابدالآبدین موجود نخواهد بود. خداوند متعال یک مدت زمان معینی به خاطر
این جهان تعیین کرده است که تا فلانی روز، تا فلانی ساعت، تا فلانی تاریخ، تا فلانی سال این جهان خواهد بود. وقتی که لحظه پایانی جهان میرسد دیگر این جهان موجود نخواهند بود و تمام نظام جهان در هم و بر هم خواهد خورد. در رابطه با پایان جهان در جزء اخیر قرآن کریم، در پاره اخیر قرآن کریم خیلی یعنی به می مسائل اشاره شده هست. به مسائل چی؟ به مسائل نهایت جهان. مثلا ببینید دوستان، در سوره تکویر خداوند متعال چی میفرماید؟ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. اذا الشمس کورت و اذا النجوم انکدرت و اذا الجبال سیرت و اذا العشار عطلت و اذا الوحوش حشرت و اذا البحار سجرت. 6 آیه از آیاتهای سوره تکویر. این همش دلالت به پایان جهان میکند. چی معنا؟ همین نظامی را که خداوند متعال آفریده است او رو ما میبینیم. این جهان چی هست؟ وقتی که فجر طلوع میکند، بعد از طلوع فجر صبح آغاز میشد، روز جدید آغاز میشود. لذا ما میگیم که آذان فجر. آذان فجر چی معنی است؟ یعنی آغاز روز جدید هست. آغاز روز جدید است. ما اگر متوجه شده باشین در ماه مبارک رمضان یا هر روزی که آدم روزه میگیرد از چی است؟ از طلوع فجر هست، نه از طلوع آفتاب خورشید. طلوع فجر وقتی که بانگ آذان فجر داده میشه، بانگ فجر بلند میشود یا آذان فجر بلند میشود، روز جدید آغاز شد. روز چی معنی؟ روز به این معنی است که این روز جدید است و بعد از او آهسته آهسته آفتاب طلوع می کند. آفتاب طلوع می کند و جهان را روشن می سازد. سراجا و هاجا. سراجا و هاجا. آفتاب چی است؟ جهان روشن می سازد. جهان روشن می سازد. این چیز ای آغاز روز است. وقتی که وقت غروب رسید، در اینجاست که آفتاب غروب می کند، روز به پایان می رسد، شب آغاز می شود. شب آغاز می شود و این شب تاریک است. تاریکی شب بعد از غروب آفتاب شروع می شود. آهسته آهسته این تاریکی ها زیاد می شود تا طلوع فجر. بعد از دوباره روز جدید آغاز می شود. این چیز یعنی این سیستم است که خداوند متعال برای ما انسان ها در جهان آفریده است. ما با پایان برنامه رسیدیم. ان شاء الله تعقیب این موضوع را در درس آینده خدمت شما عزیزان عرض خواهم کرد. و صلی الله و سلم و بارک علی سیدنا و نبینا محمد صلی الله علیه و سلم.